بسم الله الرحمن الرحیم و کان فی وصیته صلی الله علیه و آله العلیین، که فقراتی از این وصیت رو قبلا اینجا خوندیم. و علیک بتلاوت القرآن علی کل حال، توصیه می‌فرمایند به تلاوت قرآن. با قرآن باید مأنوس شد. اگر در جامعه اسلامی، حالا در کشور ما، یک جمع قابل توجهی از مردم با قرآن انس پیدا بکنند، به طوری که مفاهیم قرآنی در ذهن اینها وجود داشته باشد، زنده باشد، به نظر بنده حرکت اسلامی جامعه تضمین شده است. حالا نمیگیم همه مردم، اگرچه این مطلوبتر است، اما برای اینکه واقع بینانه انسان حرف بزنه، یک جمع قابل توجهی، چند میلیون از جمعیت کشور جوری باشن که با قرآن مأنوس باشن. این هم نمی شود مگر به تلاوت دائمی قرآن. قرآن رو نباید گذاشت برای ایام ماه رمضان فقط، به طور دائم انسان با قرآن مأنوس باشه. لذا می‌فرماید و علیک به تلاوت القرآن علی کل حال، تعبیر اینه، در همه حال تلاوت قرآن بکن. یعنی در سفری، در حضری، در خانه‌ای، در بیرونی، هر وقتی به صرافت افتادی قرآن رو تلاوت کن. البته کسی حافظ قرآن است، این برای او آسان‌تره. برای امثال ماها که حافظ قرآن نیستیم، راهش این است که بر خودمون فرض کنیم، وظیفه قرار بدیم که هر روز یک مقداری از قرآن رو بخوانیم. به گمان من اینجوری خوب است که قرآن رو انسان به طور دائم از اول قرآن شروع کنه، همینطور بخونه تا آخر، همینطور که معمول بین مردم که قرآن رو ختم میکنن. علاوه بر این بخشی از آیات قرآن را یا سور قرآنی را به طور مرتب تکرار بکند. این موجب میشه که انسان با بخش‌هایی از قرآن، حالا مثلا فرض کنید کسی با قرآن انس داره، اینجوریست دیگه، انسان یکی از سوره یونس مثلا فرض کنید آیاتی از سوره یونس رو خوشش میاد، خب سوره یونس رو مرتباً بخوان تا حفظ بشه. یکی سوره احزاب رو خوشش میاد، یکی سوره بقره رو دوست می‌داره. آیات قرآن اینجوریست. یکی سور مسبحات را که خب خیلی مضامین عالی و مهمی داره، اهل معنا و اهل سلوک هم توصیه میکنن به تلاوت مسبحات، سبح لله یسبح لله که در قرآن هست. اینها رو مرتبا انسان بخوانه. یا سوره حوامیم که حامیم ها، اونها هم خیلی مطالب همه جای قرآن یعنی مهمه. هیچ نقطه از قرآن نیست که حامل مطالب اساسی و معارف مهم نباشد. اما بعضی جاها افراد مختلفند که طبایع افراد یک چیزایی رو بیشتر دوست می‌دارن. همون چیزی را که بیشتر خوشتون میاد، اینو هر روز بخوانید، تکرار کنید. قرآن را هم باید با خشوع خواند. قرآن را اگر چنانچه بدون خشوع با غفلت انسان بخوانه، خیلی چیزی گیرش نمیاد، گاهی هیچ چیزی گیرش نمیاد، گاهی هم خدای نکرده اثرات عکس میبخشه. قرآن رو با توجه، با خشوع، با اعتماد به بیان الهی که داره با شما حرف میزنه خدای متعال به وسیله قرآن، به این کیفیت انسان قرآن رو تلاوت بکنه، اون وقت لذت قرآن بر جان انسان می نشینه. اگر کشف کنیم ما لذت تلاوت قرآن رو، واقعا دست بر نمی داریم از تلاوت قرآن. مهم اینه که تلاوت قرآن خودش رو به ما نشان بده، اون لذاتی که در
خوندن آیات و تدبر در آیات الهی در کلمات قرآن وجود دارد، این لذت رو انسان در جان خودش احساس کنه. اگر بخوایم این حاصل بشه با خشوع باید قرآن رو خوند.